به ویدیو من خیلی خوش اومدی. اگه داری این فیلمو می‌بینی احتمالاً دنبال این هستی که تولید محتوای ویدیویی بکنی، این که می‌خوای ببینی چجوری ویدیو بگیری که کیفیتش خوب باشه، چطوری صدا ضبط بکنی، با چی تدوین بکنی و چجوری اکسپورت کنی و خروجی بگیری که بهترین نتیجه رو بده. من الان تو این ویدیو می‌خوام در مورد تمام این چیزا صحبت بکنم که بعداً یک اطلاعات خوبی رو داشته باشی بتونی کارتو شروع بکنی. بنابراین صحبت ما 4 تا چیزه. 1. اینکه چطوری ویدیوی با کیفیت بگیریم، چه ترفندی بذاریم که بعداً دستمون باز باشه برای ادیتش. 2. چطوری صدای با کیفیت ضبط بکنیم. 3. با چی تدوین بکنیم و 4. در نهایت چطوری این رو با چه فرمت و کدکی این رو آپلود بکنیم که بهترین نتیجه رو بهمون بده. خیلی خب، بریم سراغ مورد اول، چطوری ویدیو رو ضبط بکنیم. در مورد تصویر خوب باید یه چیزی رو تو ذهنت داشته باشی که ترجیحاً با حالت لاگ فیلم برداری بکنی. حالت لاگ چیه؟ چیزی که توی دوربینای نیمه حرفه‌ای و حرفه‌ای داره و توی موبایلت هم میتونی با یه ترفند به دستش بیاری. بذار مقداری تئوری بگم، چیز شیرینیه، جالبه، بدونی بد نیست. یه ویدیو رو در نظر بگیر. اگه ما بیایم اون ویدیو رو انقدر تاریک بکنیم، انقدر نوردهیش رو کم بکنیم که قسمت‌هایی از اون ویدیو سیاه مطلق بشه. سیاه مطلق یعنی چنل RGB یا رد گرین بلوش دیتاشون 0 بشه، 0 به سیاه مطلق برسه. اگه ما بعداً بخوایم اون نوردهی و اکسپوژرش رو تو نرم افزار زیاد بکنیم، دیتا و جزئیاتی دیگه تو فایل وجود نداره که بتونیم اون رو ریکاوری کنیم، برگردونیم. همین دقیقاً برای برعکسش هم هست. یعنی اگه یه ویدیویی رو موقع رکورد کردن انقدر روشن ضبط بکنیم که قسمت‌هایی از اون کاملاً سفید بشه، یعنی چنل RGBش پر بشه و سفید مطلق رو بهش برسیم، دیگه موقع ادیت کردن نمیتونیم اون رو بیاریم پایین. یعنی در واقع دیتیل و جزئیاتی وجود نداره توی فایل تصویر که بخوایم اون رو ریکاوری بکنیم. حالا ما با لاگ ضبط کردن میایم یه ترفندی میزنیم که این داستانا دیگه برامون پیش نیاد. وقتی که لاگ ضبط میکنی، دوربینت میاد اون جاهایی که خیلی روشن هست رو تاریک‌تر میگیره، اون جاهایی که خیلی تاریک هست رو روشن‌تر میگیره، سچوریشن رو خیلی زیاد نمیکنه، به خاطر اینکه اگه تو پرانتز سچوریشن خیلی زیاد بشه، اون رنگ ها به مرزهای گمت کادر اسپیس نزدیک میشه و ممکنه برامون داستان به وجود بیاد. اگه بخواید بدونی دارم در مورد چی صحبت میکنم، یه سر به دوره اصلاح رنگ و کالر گریدینگ هم بزن. پرانتز بسته. همچنین شارپنس خیلی زیادی هم نداره ویدیویی که به صورت لاگ ضبط میشه. موقتاً دوربین میاد اینطوری ضبط میکنه که تمام دیتا و جزئیات ممکن، حتی اکثر چیزی که میتونه ضبط بکنه رو توی فایل داشته باشه. ما بعداً میبریم توی نرم افزار، مثلا پریمیر یا مثلا داوینچی ریزالو که برای این کار طراحی شده، اونجا اون دیتا ها رو ریکاوری میکنیم. پس لاگ ضبط کردن بعداً میتونه توی کیفیت ویدیوت معجزه درست بکنه. حالا دوربینای نیمه حرفه‌ای و حرفه‌ای بهت این قابلیت رو میدن که لاگ ضبط بکنی. مثلا من همین الان با اسلاگ 3 ضبط کردم و این ویدیوی خوش رنگ و لعابی که داری میبینی به خاطر این هست که من ویدیوی لاگ رو در اختیار داشتم، بعداً توی کامپیوتر این رو درست کردم توی داوینچی ریزالو. اگر دوربینت پروفایل لاگ نداره، قطعاً پروفایل فلت داره. یعنی یه چیزی هست تو همون مایه هایی که گفتم، شادوها رو میاره بالا، هایلایت ها رو میاره پایین، کم سچوریشن رو کمتر میکنه که تو بعداً دستت باز بشه، تو خود ویدیو چیزی کلیپ نشه اصطلاحاً. حالا اگر با دوربین موبایلت ضبط میکنی، من یک اپی رو میخوام بهت معرفی بکنم که اینو حتما روی موبایلت باید ضبط بکنی و اون اپ چیزی نیست جز فیلمیک پرو. فیلمیک پرو که الان لوگوش رو هم روی تصویر میارم ببینی، اپی هست که کلی قابلیت بهت میده، هم برای اندروید هست، هم برای iOS هست و مهمترین قابلیتش به نظر خودم اینه که بهت اجازه میده لاگ ضبط بکنی. یعنی حتی اگه با گوشی موبایلت هم داری فیلم برداری میکنی، به پروفایل لاگ دسترسی داری و حد اکثر دیتیل رو میتونی توی فایل تصویرت بگنجونی. این خوبیش اینه که وقتی بعداً کالر گریدینگ میکنی روی ویدیوت، مخاطب که اون رو میبینه اصلا متوجه نمیشه که با دوربین موبایل ضبط شده و فکر میکنه که با دوربین حرفه‌ای اینو ضبطش کردی. حالا این وسط یه سوالی به وجود میاد، یعنی از خود من بارها تو طول این سالها به عنوان یک مدرس عکاسی پرسیده شده که آقا من انقدر تومن پول دارم، برم یک دوربین DSLR یا میرورلس پالا نیمه حرفه‌ای یا حتی ابتدایی بخرم، یا همون پولو بدم آیفون بخرم یا گلکسی اس فلان بخرم که میگن دوربینش خوبه.
الانی که سال 1400 هست میخوام بهت قاطعانه این جواب رو بدم که هنوزه دوربین‌های حرفه‌ای حتی اون رده ابتدایی هاشون از نظر کیفیت به مراتب از دوربین بهترین موبایل ها هم بهترن. چیزی که دارم بهت میگم کلی علم پشتش خوابیده، مطمئن باش که اینطوریه و حالا هم دوربین های موبایل قرار نیست به دوربین های حرفه‌ای برسن، چون به هر حال اون کارخونه های سازنده دوربین های حرفه‌ای هم خواب نیستن که دوربینشون رو همونجوری نگه دارن تا موبایل ها بیاد بهشون برسه. حالا به هر حال اگه دوست داری در مورد عکاسی بیشتر اطلاعات داشته باشی، من لینک دوره آموزش عکاسی مقدماتیم رو هم اینجا برات میذارم، میتونی چک بکنی. خیلی خب بریم سراغ موضوع بعدی در مورد ضبط صداه. اصلا شک نکن که اگه بهترین کیفیت ویدیو رو داشته باشی اما صدا حرفه‌ای نباشه و تو ذوق بزنه، مخاطب یه جورایی منزجر میشه، از اون ویدیو حالش به هم میخوره و حتی احتمالاً تا انتهاش رو هم نگاه نمیکنه. من الان چند تا روش میخوام بهت بگم از ضبط صدا، اینکه مردم چجوری، تولید کننده‌های محتوا چجوری صداشون رو ضبط میکنن و اینکه یه نکته هم بعدش در انتهاش میگم و تو خودت میتونی انتخاب بکنی که از کدوم روش استفاده بکنی به فراخور تجهیزاتی که داری یا سلیقه‌ای که داری. روش اول ضبط صدا به صورت حرفه‌ای گوشی موبایله. حتما دیدی توی اینستاگرام این کسایی که ویدیوهای سوس ماستی درست میکنن، یه گوشی موقعی که دارن صحبت میکنن یه گوشی موبایل هم اینطوری دستشون گرفتن کاملا بدون دلیل. شاید برات سوال بشه که چرا اینطوریه. اون بدون دلیل نیست، در واقع دارن صدا رو از اونجا ریکورد میکنن، بعداً با صدایی که از توی خود دوربین ضبط میشه اینا رو سینک میکنن. کار اصلا سختی هم نیست، یعنی اکثر نرم افزارا به صورت اتوماتیک این کارو برات انجام میدن. دو تا کلیپ رو کافی انتخاب بکنی، راست کلیک کنی و گزینش میاد که خودش سینک بکنه و اینطوری صدای نسبتاً حرفه‌ای تری دارن نسبت به اون صدایی که از تو خود دوربین ضبط میشه. اگه هیچ ابزاری برای ضبط صدا نداری به صورت اکسترنال، حتما از این روش استفاده بکن، چون به مراتب بهتر از خود صدای دوربینت هست. مورد بعدی میکروفونای یقه‌ای هست. حتما دیدی تو تلویزیون اکثرا از اینا استفاده میکنن. میکروفونای یقه‌ای رو تو انگلیسی بهش میگن لاوالیر، یا اگه اصطلاحاً لاو هم شنیدی مخفف همون لاوالیر هست. خیلی کار کلاسیک و تمیز و شیک و مورد پسند اکثریتی هم هست. اگر میکروفون لاوالیر داری میتونی به خودت وصل بکنی. البته من یک ویدیوی شورتس رو هم دارم توی یوتیوب، اونجا صحبت کردم که کجا باید از میکروفون لاوالیر استفاده بکنی، لینکش رو اینجا برات میذارم که ببینیم لوکیشن میکروفون باید کجا باشه. حالا این نکته خیلی مهم وجود داره که اگه حواست بهش نباشه ممکنه از نظر مالی کلی زخم بخوری. ما دو مدل میکروفون لاوالیر داریم یا میکروفون یقه‌ای. یک، میکروفونایی که به گوشی موبایلت میتونن وصل بشن، یعنی به جک 3.5 میلیمتری موبایلت میتونن وصل بشن، و دو، میکروفونای یقه‌ای که رو موبایل کار نمیکنن، حتما باید وصلشون بکنی به ریکوردر. وقتی که داری میکروفون یقه‌ایت رو میخری حتما حواست به این موضوع باشه. من خودم دو مدل میکروفون لاوالیر دارم. یه دونه بویا هست که خیلی هم معروفه، اون به همه چی وصل میشه. یه دونه میکروفون حرفه‌ای سنهایزر هم دارم، اون فقط به ریکوردر وصل میشه و نمیتونی به گوشی وصلش بکنی. بنابراین اگه میخوای میکروفون لاوالیر بخری حتما اینو تو ذهنت داشته باش. حالا دو تا نکته فوت کوزه گری معابانه هم بهت بگم که دیگه بتونی صداتو عالی ضبط کنی. نکته اول اینه که موقعی که داری صدات رو ضبط میکنی 5 تا 10 ثانیه قبل از صحبت کردن سکوت محض باید برقرار باشه. چرا؟ وقتی که تو سکوت میکنی تمام نویزهایی که توی محیط هست فقط نویزها ضبط میشه توی میکروفون. این بعداً خیلی بهت کمک میکنه که توی هر نرم افزاری که داری باش کار میکنی اون تیکه رو به عنوان نویز به نرم افزارت معرفی کنی، بگی اینو از صدای من حذف بکن. خیلی خیلی به کمکت میاد. در صورتی که اگه از همون اول شروع کنی حرف زدن، اون قسمت خالی وجود نداشته باشه، عملاً نمیتونی نویز رو به نرم افزارت معرفی بکنی. پس 5 ثانیه تا 10 ثانیه سکوت بکن، دقیقاً مثل کاری که خود من اول این ویدیو انجام دادم. و فوت کوزه‌گری دوم تو ضبط صدا، سعی کن اگه میکروفونت این قابلیت رو داره که گینش رو تنظیم بکنی، یه مقداری گین رو کمتر بگیر. ببین چیزی که میخوام بهت بگم ممکنه از نظر علمی یکم احمقانه به نظر بیاد، اما تجربه پشتشه. یعنی میتونی حرف منو قبول نداشته باشی، خودت تجربه خواهی کرد و متوجه میشی. اگر مخیر شدی
گین میکروفونت کم باشه بعدن اینو زیاد بکنی تو نرم افزار و گین میکروفونت زیاد باشه بعدن اینو کم بکنی تو نرم افزار، باید گزینه اولی رو انتخاب بکن. یعنی با گین کم ضبط بکن بعدن زیادش بکن. خواهی فهمید توی ضبط صدا که این کار چقدر بهتر هست. یه موردشو بگم، وقتی با گین زیاد ضبط میکنی پر از جاهایی خواهد بود که صدات کلیپ و دیستورت میشه و پدر آدم قشنگ در میاد که بخوای اون جاهایی که دیستورشن به وجود اومده رو حذف بکنی و نتیجه نهایی کارت هم خیلی جالب نمیشه. پس با گین یه مقداری کمتر بگیر و بعدن این رو زیادش بکن. و اما تدوین، ببین دو دسته هستن آدما. یکی کسایی که با گوشی تدوین میکنن، یکی کسایی که با کامپیوتر تدوین میکنن. من هیچ وقت منطق پشت تدوین با گوشی رو نفهمیدم. تا اگه بخوای کار حرفه‌ای انجام بدی باید این رو بدونی که با گوشی نمیتونی چیزی رو تدوین بکنی. تا حالا هیچ وقت هیچ جا از کسی نشیدی که آره فلان فیلم هالیوودی رو با گوشی تدوین کردن. هیچ وقت این اتفاق نمیفته. اگه میخوای تولید محتوایی با کیفیتی داشته باشی، یک نرم افزار تدوین خیلی معمولی، حالا من این سری نرم افزارهای حرفه‌ای رو معرفی میکنم ولی کلی نرم افزار معمولی تر و راحت تر وجود داره که به مراتب نسبت به گوشی‌ها بهت اختیار عمل بیشتری میده و کارت رو حرفه‌ای تر میکنه. بنابراین اگه با موبایل تدوین میکنی خواهشاً یه مهاجرتی بکن به کامپیوتر. الان دیگه همه تو خونه‌شون لپتاپ دارن، کامپیوتر دارن و نصب کردن این نرم افزار تدوین اصلاً کاری نداره. و اما بریم من 3 تا نرم افزار تدوین روی کامپیوتر رو بهت معرفی بکنم که 2 تاشو توصیه میکنم از این 3 تا. اولیش نرم افزار پریمیر هست، ادوبی پریمیر. خود من سالها باهاش کار میکردم. دومیش نرم افزار داوینچی ریزالو هست که الان عملا نرم افزاری هست که خودم توی ادیت کلیپام ازش استفاده میکنم به خاطر قابلیت بی‌نظیر و بی‌بدیلی که توی ادیت رنگ بهت میده. یعنی دوره 1902 من، دوره اصلاح رنگ و کالر گریدینگ من که لینکش رو این بالا میتونید ببینید، در واقع تیزرش این بالا هست، ابزار کار ما داوینچی ریزالو بوده. یعنی هم یک نرم افزار تدوین فوق العاده است و هم یک نرم افزار کالر گریدینگ فوق العاده است. و اما پیشنهاد سوم که در واقع خیلی هم پیشنهاد نمی‌کنم، نرم افزار فاینال کات هست. اینکه پیشنهاد نمی‌کنم از این جهت نیست که نرم افزار بدیه، نه، نرم افزار خوبیه. منتها اون درد ماجرا اینه که فقط برای سیستم عامل مکه. چرا این میگم درد ماجراست؟ هیچ تضمینی وجود نداره که تویی که یوزر مک هستی بعداً بنا به شرایطی مجبور نباشی که از ویندوز استفاده بکنی. خب اگه بخوای مهاجرت بکنی روی ویندوز، عملاً دیگه فاینال کاتت اونجا کاربردی نداره و مجبوری یاد بگیری یک نرم افزار تدوین جدید رو. خیلی خب، پس همین الان بیا این نرم افزار تدوین جدید رو یاد بگیر. میتونی پریمیر یاد بگیری، میتونی داوینچی ریزالو یاد بگیری و اینایی که بهت گفتم دیگه حرفه‌ای تریناش هست. اینا رو بتونی بلد باشی دیگه عملاً هر کاری دلت بخواد میتونی انجام بدی. و اما قسمت آخر صحبتم این که با چه فرمت کدک خروجی بگیریم. اگر برای یوتیوب داری تولید محتوا میکنی، پیشنهاد من اینه از فرمت MOV استفاده کن و کدک H265. هر نرم افزار حرفه‌ای این فرمت کدک رو تو خودش داره. به این جهت هست میگم این کار رو انجام بدی که هم حجم کمتری داره و هم کیفیت خیلی خوبی داره. ببین الان همین ویدیویی که میبینی رو من برای یوتیوب دارم آپلود میکنم با رزولوشن 4K. پس این خودش چندین گیگ ویدیو هست که من باید آپلودش بکنم. بنابراین تمام تلاشم رو میکنم از تنظیماتی استفاده بکنم که در عین اینکه بهترین کیفیت ممکن رو من بده، کمترین حجم رو هم داشته باشه و این برای یوتیوب عالیه. و اما اگه میخوای برای اینستاگرام خروجی بگیری، باید از فرمت MP4 و کدک H264 استفاده بکنی. اونجا H265 بود، اینجا H264 هست. چون اینستاگرام اونطوری که من خودم باش کار کردم مشکل داره با این فرمت و کدک، بعضی وقتا اذیت میکنه. یعنی کار سیف تریه که از همون فرمت کدک متداول تر استفاده بکنیم. و اگه برای جای غیر از اینستاگرام و یوتیوب میخوای بگیری، با همون تنظیمات یوتیوب اگر خروجی بگیری، تقریبا تمام سایت هایی که وجود داره و تمام سیستم ها این فرمت کدک رو پشتیبانی میکنه و با همون تنظیمات یوتیوب بگیر. پس این وسط اینستاگرام یا مقداری داره بازی تافته یا جدا بافته‌ای در میاره.
بقیه جاها با همون حالت یوتیوب بگیری اوکی همه چی. خیلی خب پس این بود تمام چیزی که من میخواستم بهت بگم. اگه سوالی داری برام توی قسمت کامنت ها بنویس، یا اگه احساس میکنی چیزی نیاز هست که بخوام بعداً اضافه بکنم هم بهم پیشنهاد بده. ممنونم که نگاه کردی. من محمد رضا صادقی ام و اسم هنریم رضا ساده.